یک میلیون امضا رو ببریم سازمان ملل و از سازمان ملل درخواست کمک کنیم برای احیای دریاچه ارومیه. سه ماه وقت گذاشتم با بچه های خود ارومیه و با کمک شما مردم، من 1,800,000 تا امضا جمع کردم و بچه هایی که دغدغ من بودن این 1,800,000 امضا رو بردم سازمان ملل تقدیم کردم. سازمان ملل اونو گرفت و از طریق ژاپن 3,000,000 دلار به ایران کمک کرد که دریاچه ارومیه رو احیا کنه. ولی 3,000,000 دلار نمیدونم کجا رفت. دریاچه ارومیه هم همچنان خشک. فکتی که قاسم تو سیستم اقتصادی داشت کار میکرد از جهانی، گفتن اوکی تو بیا بانک بخر، شرکت مسافربری بخر، ولی تو ونزوئلا، توی فلانستان، توی گرجستان، توی آمریکا، حتی توی لاس وگاس. بعد این بچه هایی هم که پاس دارن، فقط پاس آمریکایی، فرانسوی، انگلیسی، فلان دارن، این روز تو مدیر، اینجا میگن جهان، کسی که جهر میکنه، میگردنه، اون خودش 5% سهام داره، یعنی 5% از پولی که میاد میره مالی باشه، 5% به سهام بدیم، سهام های اصلی دست آدم خودت. بعد اینجا بود که یهو شما میبینید ایرانی همه جا پولدارا در آمد و اصلا طرف رفت به فضا و طرف ففلاول و کمپانی های بزرگی رو، دختر ایرانیه، پسر ایرانیه، از خانه ننش این پولا رو بردن، از خانه ننش هم پولا بردن و رفتن تو قدرت جهانی شدن که بعد خیلیشون ما انجمن خیریه درست کردن، پولا گردن، پولا گردن، پولا گردن. اینا پولای قاسم سلیمانی بود که توسط هم اقتصاد جهانی که مدیریت میشد اینها کردن. برای همینه که یهو برخی از افراد که حالا گرفتن یا از نگرفتن فرار کردن، میبینید یارو میگن آقا راننده بوده، یارو هیچ کاره بوده، میلیونر شده. این غیر از اون حرامزاده های نوازاده، این غیر از حرامزاده ها بچه های این مفخره و دزداست، این آدم های تو خیابونه، آدم های تو خیابون. من حتی این بار یه جایی بودم چند سال پیش تو امریکا، یارو گفت دکتر، گفتم همین پاس تو بده من ببینم. گفتم چیکار دی پاس؟ گفتم میخوام تاریخ تولد توش ببینم. گفتم تاریخ تولد هم اینه. گفتم عکس تو توش ببینم. دیدم زور میزنه درد من ببین. گفت فلانی. گفتم فردا میخوام دو تا هتل به اسمت بخرم. گفتم میتونم با اینایی؟ گفت چی؟ گفتم تو مگه با اینایی؟ قصه دید ما همه چیز بلدیم خودمو که بدلم که. گفتم تو قیمه هتل بخیر وقتی که آقا پولشویی کنی. از اینا فراوان بود. یارو بچه دانشجوی تحصیلش تموم شده، یک مدرکی هم گرفته، خب الان ملیتش هم گرفته تو کشوری که بوده، پاسش خارجیه، پاس اسمش هم عوض کرده دیگه، اکبر، سقرا، محمد حسین، ذوالفقار، اینا که نیست که، اسمش هم خارجیه. یه کمپانی براش میزنن، دفترش میزن تو دبی، دفترش میزن تو استرالیا، دفترش میزن تو فلانجا، تو فلانجا قناری، میلیون ها دلار برای بعضی که تو میگن میلیارد ها دلار میاد توش و میره. ای بابا 5% 10% خودش میگیره میلیونر میشه، با هم حد اقلی که میگیره میلیونر میشه. اینقدر جوری میلیونر شدن این آدمایی که میبینی الان، یارو اوه او تو برو سابقه شو ببین وقتی از ایران خارج شده، عکسش اول ببین که چه شکلی بوده، دوم هم ببین توی اتاق خوردو زیر شونید الان میلیاردر هم پر اقتصادی هم داره. اینا هم اینجوری اقتصاد جهانی سرمایه‌دار کرد. حالا وقتی که به تو پول و امکانات میدن، بعد یکی دیرم تحصیلات، تحصیلات تو دانشگاه، اینا دانشگاهایی هست، دانشگاه دارن که جولیانو شهردار سابق نیویورک یک مصاحبه کردن باش چند سال پیش، یکی دو سال پیش این مسئله رو افشا کرد، گفت حتی اینا رو ما میدونستیم ولی چون او گفته سندش مهم داره، گفت اینا حتی قاضی درست میکنن از هنگامی که یارو میشه دانشجو، مثل اوباما. اوباما از وقتی که دانشجو است تا وقتی میره دادستان میشه، وکیل میشه، دادستان میشه، هرچی میشه، از وقتی که دانشجوی از طبقه پایین اومده بالا کمکش میکنن، بهش میرسن انظر مالی، بورس تحصیل بهش میدن، وقتی تموم میشه درست مثل هر جای دنیا بورس بهت داده، باید برای اونم پار کنی، برای اونم کار میکنی، چون معتقده به اون جهانی بودن اندیشه. بعد اینا دیگه وکیل دارن، وزیر دارن، شهردار دارن، قاضی دارن. اصلا چند سال پیش یک گزارشی منتشر شد که اکثریت 75%
قاضی ها و دادستان ها و وکلا و بخش جوریدیک خلاصه بازار مشترک اروپا دست همین گورکسایروسه، چون همه اینا برای اون کار کردن، اونا برای اون کار میکنن، دست گورکسایروس برای میگه هر کار بخواد بکن زر قضایی هم میتونه بره جلو و خیلی چیز دیگه دستشون. خب اینها بعد خیلی از بچه های ما رو پست های بزرگ بالا در سطح جهانی بهشون دادن که یک عده ای به اون پای بنده، بعد کمتر دیگه به ملیت خودش، به اون شهریاری بخواد برای ایران بیاد، بخواد رضا پهلوی بیاد که وارد باندابازی که نمیشه تا اون حد. اگه بخواد بشه تاره شده بود. یاسمن هم هست الان، خوشبختانه بهتر جریان کنترل میشه. خب اینها باید ملیت از بین بره، بایستی یک زبان خاص از بین بره. بر همین اساس هست که نازنین های من تو تا میگه شعار ایرانی و ایرانیت میدی و میگه اینا راسیستن، رسیستن، یا نجات پرستن، شعار ایرانی. آقا ایران وطن ماست، ایران با همه جای دنیا فرق بکنه. الان هم شما خواهید دید این پیرپاتاله که زیانشو میبینن، ولی خواهید دید از درون همین ایران، از درون همین سپاه، از درون همین ارتش، از درون همین نیروهای مسلح، از درون همین وزارت اطلاعات، بسیج، بچه های بسیج ببیشه، روشن که میشن، روشن این نور رو در همه جا پخش میکنن و آزادی به ایران میاد و جهان سرمایه‌داری تا حالا خیلی از دست ایران و نظم نوین جهانی، خیلی از دست ایران شگردهایی شده، کلک خورده و عقب نشینی کرده. همین جنگ جهانی اول، همین جنگ جهانی دوم، جنگ جهانی دوم بخشی از سرزمینای ما رو گرفته بودن. یارو چیز قوام سلطنه میره اونجا میگه آره ما اوکی، ما اینا رو میدیم، ما کار میکنیم اینا، باشه باشه. وقتی که میان نیروها خارج میشن میگه یه شرط گذاشته بودیم که این ما پارلمان ما تصویب کنه، بذار ببینیم پارلمان ما بدیم تصویب کنه، میده به پارلمان میگه تصویب نکنه، نمیکنه. یا مثلا وقتی که رضا شاه از ایران بیرون میکنه قدرت جهانی حاکم، چیکار میخواد بکنه؟ میخواد ایران اشغال کنه دیگه. تقسیم کردن روی کاغذ رستوران، تو رستوران نشستن ایران رو تقسیم کردن برای خودشون. ولی یهو یک یهودی نازنین پیدا میشه به نام محمد علی فروغی، میاد بچه رضا شاه رو شاه میکنه. ایران که شاه نداره، اصلا هیچ نداره، شاهش میکنه. و بعد محمد رضا شاه در روزها و سالهای نخستش از قدرت نداره، حالا چیز نداره، باش چی کمی گوش کنه حرفا اینا، تا قدرت میره ترتیب همشون میده. ولی باز دوباره شکست میخوریم ما. چرا؟ چون دشمن تو خونه ماست. دشمن رو میان این دانشجوها، کنفدراسیونها، گروه های چپ مپ اینا رو میسازن، این گروه های کمونیستی، مارکسیستی، اسلامی، انقلابی فلان رو میسازن. مردم خرم که تا وقتی گشنه و چیزی نداره بخوره، اگرم داره داره میخوره، مثل بقیه نیست، میگه حق مو گرفته و میاد و تو کوچه شعار و تظاهرات و فلان. حالا یارو طالبان همینجوریه، اونجا کمین کردن که ترتیب بار بدن. حالا جالبش اینه که این چند وقت پیش، پیش از اینکه درگیری مرزی به وجود بیاد، یه گروه حمیدی هست، حمید نامی، عبدالحمید، اومده بود گفته بود ایران رو خاک کنیم. در این روزا بچه های احمد مسعود، بچه های پنجشیر، جبهه مقاومت در ایران افغانستان ترتیب شده داده. نگاش کن سازیس خوب است، ساعت خوب است، لو سلام بخشی یه هزار مشکلات سهی بود شالا مثلا قابل تشویش دست و اصابه به مصیبت الا بیز الله. فقط دعای شما برادران مسلمان مجاهدین امارت سایی برای ما کافی است. انشاءالله خیر ایتی است، سلامت باشی، زوره باشی، ترتیب شده دادن که دیگه رجزخانی علیه ایران نکنه. خوشبختانه ایران مرزش فقط با این شیر ما که میگن گربه بسته نمیشه. ایران مرزش میره از این بر بالا تا تاجیکستان اینا، از این بر میره پایین تا اسرائیل و حتی خود ترکیه، بخشی ترکیه، سوریه که میگن همه ایران، عراق، اونجا فدایی داره ایران، لبنان فدایی داره ایران، ایران آریایی ها، حالا تقیه و مصلحت اند چی میگن جای خودش داره. از اونم که در سر تا سر جهان پراکنده شد. الان هم دیگه اینا کاری کردن که دیگه اون
چیز ریخته شده که آقا حتما رئیس جمهوری کسی میخواد بشه. الان تو امریکا شانسی که زیادی داره این خانم نیکی هیلی است. نیکی هیلی از یه خانواده است که سیک است، زرتشتی است، همه چیز است، زد آخوندام است، زد آخوندام است، خود چه نامزد کرده. و مطمئن باشید که هدف جهانی اینه که این خانم بشه، چون سالهاست که دوی آمریکا دارن تلاش میکنن که یک زن رئیس جمهور کنن. نشد، هیلاری کلینتون نیاورد، این هریس کمال هریس اگر بایدن بمیره جاشو میگیره، ولی راه باز میشه که به هر حال خانم نیکی که مشاور ترامپ هم بود بیاد اونجا قدرت به دست بگیره. به هر حال زمام امور جهان اگر پیرپاتال ها نیامدن از دختران آریایی و فرزندان دلیر ما پشتیبانی کنن، به نفع ایران آریایی داره پیش میره. یعنی اینجوری اینجوریه، ولی چون ما اهورامزدا باهمون هست، چون خداوند آگاهی آزادی نیکی در پندار گفتار و کردار با ماست، پیروزی نهایی رو این دختران آریایی، دخترانی که امروز هنرمندانش هم شورشی هستند. شورش بر اندیشه که نیست، این اندیشه نیست، تفکرات پوچ تازی رو زیر پا گذاشتن. همه شدن رضا رهنورد، همه شدن کیان عزیز. این بچه ها بزرگداشتشون و تولدهاشون تولد ایرانه، زاویش دوباره ایرانه. در زاویش دوباره ایران اینها رو بایستی بزرگ بشماریم. خداوند شما بی ما